در تبریز زاده شد. سال 1358 وارد دانشگاه تهران شد تا فلسفه بخواند، رشته‌ای که بعدها مسیر اصلی زندگی علمی او شد. کارشناسی ارشد و دکترای فلسفه و کلام اسلامی را در دانشگاه تهران به پایان رساند و همانجا به عضویت هیئت علمی درآمد. احد فرامرز از شناخته شده ترین پژوهشگران اخلاق کاربردی در ایران است. اندیشمندی که بخش مهمی از فعالیت علمی خود را به اخلاق حرفه‌ای، اخلاق سازمانی و نسبت اخلاق با زندگی اجتماعی اختصاص داده است. سالها در دانشگاه تهران تدریس کرد و در کنار پژوهش در فلسفه و کلام در شکلگیری و گسترش ادبیات اخلاق حرفه‌ای در ایران نقش داشت. آثار او بیش از هر چیز روایت دغدغه‌ای مداومند، اینکه اخلاق فقط موضوعی برای مطالعه نباشد، بلکه در سازمان، حرفه و زندگی روزمره حضور داشته باشد. امروز در ناهشیار ایرانی نام احد فرامرز با اخلاق حرفه‌ای، مسئولیت پذیری اجتماعی و تلاش برای پیوند میان اندیشه و عمل در حافظه فکری ایران گره خورده است. خب آقای دکتر خیلی ممنون، تشریف آوردین، قدم رنجه کردین. میدونم که هم شما دغدغه زیادی راجع به خلقیات ایرانیان داشتید و هم مطالعات زیادی تو این زمینه کردید. خواستم اگر اجازه بدید یه توضیحی بفرمایید از این که خلقیات ایرانی ها اصلا چه توصیفی داره، در گذشته به چه شکلی بهش نگاه می شده و امروز چجوری. خیلی ممنونم و خوشحالم که خدمت شما گفتگو میکنیم. بخش قابل توجهی از هویت تاریخی ما ایرانی‌ها مجموعه از آداب و رسوم و رفتارهای غالب و مشترکی است که گاهی در ادبیاتی که در این زمینه مکتوب وجود داره به این میگن خلقیات ایرانیان. بله. در واقع خلقیات صرفا معنای لغوی اون خلق در اصطلاح المخلاق نیست، اعمه، هنجارها، آداب، رسوم، رفتارهای عمومی، رفتارهایی که تو اجتماع از آدم ها سر میزنه، مشترک یا غالبه از ما سر میزن. بحث خلقیات ایرانیان به این معنا از اون روزگاران باستان مورد توجه و بحث و نقد و گفتگو بوده. بله. وقتی که ایران باستان با یونان باستان در تعارض و جنگ و اینا بوده، خب تأثیرات فرهنگی زیادی هم میذاشته. اساساً مطالعات آقای استفان پانوسی نشان داده که چقدر فرهنگ ایرانیان تونست در فلسفه افلاطون تأثیر بذاره. فرهنگ ایران رو فلسفه افلاطون، فرهنگ ایران در افلاطون تأثیر بذاره. آقای استفان پانوسی که ایشون در 20 تا زبان متبحر بود، من در 2 زبان یونانی و لاتینی شاگردش بودم، زبان میخی بلد بود و خیلی تحقیقات وسیع کرده بود. کتابی داره به نام تأثیر ایرانیان و جهانبینی افلاطون و این چون این تأثیر فرهنگی هم بود، طبیعتاً یونانیان در مقابله با این تأثیر فرهنگی باید مقداری می اومدن نقدم می کردن ایرانیان رو، مثل امروز که رسانه ها به جون هم می افتن یا و در نتیجه یه سری از رفتارهای ایرانیان رو به باد نقد می گرفتن و بحث می کردن که ایرانیان چنینند و چنانند. این آقای دکتر ببخشید قبل از اینکه ادامه بدید، یعنی به عبارتی، چون این صحبت مطرح میشه تو جامعه ما که خب ما میگیم فلسفه اسلامی ولی فلسفه اسلامی در واقع فلسفه یونانیه و حضرت علی دارید میفرمایید که انگار این به خصوص تفکری که راجع به خلقیات وجود داشته از ایران رفته یونان و بعد از یونان دوباره برگشته. ببینید فلسفه کلاسیک ما که مدون شده و به صورت مدرسه ها
در تمدن اسلامی رواج پیدا کرده فلسفه نوافلاطونی، ترکیبی از افلاطون و ارسطوست که در دوره نوافلاطونیان اومد به ایران. اما در خود ایران باستان تفکر فلسفی وجود داشته و به ویژه در بخش ماورالنهر ایران که محل در واقع تعامل فرهنگی بوده. ما فلسفه پرباری داشتیم، حتی یه عده معتقدن ما سیستم‌های منطقی داشتیم. و آقای استفانپانوسی هم در این کتابش آواشخوارهای ایرانی فلسفه اول یونان رو، یعنی فلسفه در واقع دوره سقراطی رو نشان میده. بنابراین این خودش بحث مهمیه، دربارش هم نوشتن، برخی ها نوشتن، منتها گزافه گویی هم وجود داره، مبالغه کردن هم وجود داره در خصوص تأثیر فلسفه ایران بر در یونان. خصوص داشتن فلسفه در ایران باستان. دقیق این است که ایران باستانیان تفکر فلسفی داشتن و در اینش تردید نداریم. اما حالا این نظام فلسفی اونا چگونه بوده و چقدر قدرتمند بوده و شکل چه جریانهایی بوده، مقداری روایتگری میشه تا گزارش‌های علمی. حالا اگر از این بگذریم، می‌خواستم بگم که در چنین فضایی بوده که یونانیان مخالف ایران می اومدن رفتارهای عمومی ایرانیان رو از موضع نقادی میکردن. در نتیجه بحث میکردن از آداب و رسوم و اخلاقیات و خلقیات ایرانیان و این ماجرا همینطور ادامه پیدا میکنه و این یک جریانی میشه در بحث از خلقیات ایرانیان. اگر بخواهید مجموعه گفتارهایی که در طول تاریخ از موضع دیگران نسبت به خلقیات ایران ببینید، کتاب خلقیات ایرانیان آقای جمالزاده یکی از بهترین کتاب است. ایشون سعی کرده که همه اینها رو گلچین کنه از زاویه دیگران. البته یه بخشی هم ایشون داره از زاویه خودمون، اما این منبع خوبیه برای آشنایی کلی. غیر از اون کسانی که کارشون سفرنامه نویسی بوده، جهانگردی میکردن و سفرنامه مینوشتن، چه ایرانی باشن، چه عرب باشن، چه اروپایی باشن، در ادوارهای مختلف. اینها شهر به شهر که میرسیدن وضعیت خلقیات ایرانیان هم بررسی میکردن که در دوره صفوی دیگه به اوج خودش میرسه. چون به هر حال در دوره صفوی اصفهان یه جایگاه بزرگی پیدا میکنه و اصفهان مرکز تردد میشه و یه جور گویی که آینه خلقیات ایرانیان میشه و جهانگردان و سفرنامه است. آیا کار علمی هم تو زمینه خلقیات ایرانیان در ایران باستان صورت گرفته؟ من حالا این رو عرض بکنم، منتها قبلش فقط یک منبع سومی هم بگم. سوم منبع هم که در خلقیات ایرانیان بحث میکردن رمان ها بودن. مثلا سرگذشت حاجی بابای اصفهانی 1824 میلادی تو لندن چاپ میشه. کتاب بسیار بسیار مهمه. جیمز موی می نویسه. ایشون در واقع مأموریت سیاسی داشته زمان فتحعلی شاه. خب در این رمان کاملا خلقیات ایران رو به باد نقد جدی میگیره و از این رمان ها دیگه هم غربی ها هم خود ایرانی ها شروع میکنن بنوشتن. از این سه تا که بگذاریم، در واقع بحث رویکرد علمی پیش میاد. رویکرد علمی بله وجود داشته. ما در رویکردهای اخلاق یک رویکردی داریم به نام اخلاق توصیفی که اخلاق توصیفی خودش شاخه‌های مختلف داره. یک شاخش جامعه شناسی اخلاقه که غالبا هم مرزش با روانشناسی اجتماعی اخلاق خیلی مشخص نمیشه، ولی به اعتبار اینکه بیشتر جامعه شناسا کار کردن اسمش میشه جامعه شناسی اخلاق. ما یه ادبیات قابل توجهی داریم به نام جامعه شناسی اخلاق ایرانیان، به ویژه ایران معاصر.
اولین کتاب که تو این زمینه نوشته شده از آقای مهندس مهدی بازرگانه. بازرگان 1346 در زندان این کتاب رو می نویسه. پس قبل از اون دکتر نبوده رویکرد علمی نبوده. حالا من درباره‌اش صحبت خواهم کرد که ایشون چرا آغاز یه رویکرد علمی توضیح خواهم داد. فقط یه نکته رو از کنم که اصلا بازرگان چه انگیزه‌ای داشته. بازرگان فرانسه درس خونده. در فرانسه این کتاب خیلی مهم روح ملت ها رو میبینه و میخره، میاد به احمد آرام میگه ترجمه کنه و اونم ترجمه میکنه. گویی یا خودش یا احمد آرام میگه که خب تو این کتاب روح ملت ها بیان شده. مثلا فرض کنید که انضباط آلمانی ها، سرسختی انگلیسی ها، نمیدونم ابتکار فرانسوی ها و در واقع بالندگی آمریکایی ها. برای هر ملتی اونجا یه فصلی داره و اینا. گویی به بازرگان گفته میشه که ای کاش شما یه فصل الحاقی بنویسید که روح ایرانی هم اونجا معلوم بشه. ببینید روح ایرانی اگه بخوام جوری معنا کنم یعنی این که آیا این مردم یک جوهری، یک شاکله‌ای، یک خصلت مشترکی دارن که همه رفتارها رو بتونیم با اون بفهمیم، حالا تبیین نه ها، بفهمیم که چرا این رفتارها رو میکنن. مهندس بازرگان با این رویکرد میاد و کتاب خیلی مختصری مینویسه به نام سازگاری ایرانی و بعدش هم میده دکتر شریعتی این رو میخونه. شریعتی 3 صفحه هم نقد جدی میزنه. شریعتی جامعه شناس بوده و چاپ میشه. در بعضی از چاپ ها نقد شریعتی هم هست. بعدش هم عده‌ای از حوزه علمی قم و جاهای دیگر نقد می نویسن بر بازرگان و این ادبیات باز میشه. ولی بعد از انقلاب این ادبیات یهو فوران میکنه و حجم زیادی از مطالعات جامعه شناسان و علاقمندان به جامعه شناسی و همچنین بعضی از دانشمندان علم ارتباطات و همچنین علاقمندان به فرهنگ عمومی کتاب‌های متعدد می‌نویسن. یعنی این ادبیات حالا یه ادبیات وسیعه ولی این ادبیات خودش ضعیف و قوی داره. چرا به نظرتون بعد از انقلاب یهو این جذاب میشه؟ خب دلایل متعددی داره به نظر من. یک دلیلش این استش که به هر حال انقلاب شروع میکنه به یه بازسازی جامعه دینی. در جامعه دینی ما گونه‌های مختلف دینداری داریم، نه یه گونه های مختلف دینداری در خلقیات خودشون نشان میدن و این خلقیات چون گونه ها خیلی متخالفن این خلقیات هم چیه؟ متخالف میشن. تأثیر سیاست بر خلقیات و اینکه اساسا در دوره انقلاب گاهی همان گونه که به فرمان می‌خواستیم علم جوری باشه، مثلا علم اسلامی باشه نباشه، خلقیات بیشتر از علم ما وارد میدان شده بودیم. خب وارد بایدها. بنابراین تو اخلاق هنجاری نه علمی ها به صورت پندی و توصیه‌ای ورود پیدا کرده بودیم و اینم یه رفتارهایی رو شکل میداد از نقطه نظر جامعه شناسی قابل در واقع بحث بود و خود انقلاب هم نقش داشت دیگه. به هر حال انقلاب یه وجه دیگه از جامعه یهو خودشو نشون داد به طرز خیلی گسترده‌ای. پس ما باید بفهمیم که کی هستیم و بعدش هم یک دوره‌ای ما با یک نوع، من این اصطلاح خیلی دوست ندارم بگم آسیبای اخلاقی، ولی واقعا صدمات و زخمای اخلاق بر پیکر جامعه ما آمد. خب از نظر یه جامعه شناس باید این زخمها دیده بشه و مختلف هم هست. این مثلا فرض کنید اخلاق ماکیاولی گاهی در بعضی از جناح‌های سیاسی خودشو نشان میداد. اینا همه انگیزهایی بودن که افراد اومدن به میدون و یک ادبیات خیلی وسیع. اگر حجمی بخوایم بگیم شاید از 1346 که کتاب بازرگان چاپ میشه تا سال 58-59 که حالا
هنوز دیگه انقلاب پیروز شده ولی هنوز اون استقرار نبوده، شاید مثلا ما 20% از این 15% از این ادبیات داشتیم، اما بعداً به صورت انفجاری ادبیات خیلی وسیع ایجاد شد. و جالب روانشناسا خیلی نقش عجیبه، داشتن. میخوام همینو بگم. ببینید متخصصان یعنی جامعه شناسان اومدن به میدون، متخصصان فرهنگ اومدن، همونگونه چه گفتم حوزه دین، مطالعات دینی اومدن به میدون در نقد این جامعه شناسان و متخصصان علم ارتباطات هم آمدن، اما روانشناسان نیومدن. در حالی که به نظر من هم روانشناسی اجتماعی میتونست بیا تحلیل بکنه، هم قصه ناهوشیار جمعی یونگ میتونست کاربردی اینجاها به کار بره. و خب البته میدونید که شما یعنی بهتر از من میدونید کسی بخواد مثلا از ناهوشیار جمعی یونگ بخواد بفهمه رفتار مشترک ما ایرانی ها راه طولانی و سختی داره. به عبارت دیگه مثل نظریات امپریکال امروز روانشناسی نیست که شما تو اپلای کردن خیلی مشکلی نداشته باشید. به هر روی در این ادبیاتی که من عرض کردم ایجاد شد، تو این ادبیات زرد هم وجود داره، خطابات هم وجود داره، اما کارهای علمی خیلی خوب وجود داره. خود من بازوگان کارش خواهم گفت چرا علمیه. شخصیت های جامعه شناسی مثل فرامرز رفیعپور چندین اثر مهم داره که عملا تو این زمینن و گاهی با جامعه شناسی اقتصادی به این مسئله پرداخته، گاهی با رویکردهای دیگر و بعضی از دوستان ما اصلا 2 کتاب 3 کتاب تو این زمینه آفریده‌اند و کاری است که به روزم است. آنقدر جالب است به شما بگم که شاید نادره یه چنین وضعیتی در مطالعات که این ادبیات جامعه شناسی اخلاق ایران معاصر موضوع مطالعات درجه 2 هم شده. مثلا یک کتابی چاپ شده به نام برآمدن ژانر خلقیات در ایران که چند نفر با همینو تحقیق کردن، مدتی تحقیق کردن و سعی کردن یه مدلی بیابن حداقل برای بخشی از این ادبیات که چرا این شکل گرفته، چرا شکل گرفته، چگونه شکل گرفته و به صورت ژانر مطرح کردن. خب خود این که این ادبیات داره خودش موضوع مطالعه درجه 2 میشه، خودش نشان میده هم حجم کار رو و هم اهمیت کار رو. اما اگر مایل باشیم برگردیم به مهندس بازرگان. حتما از اونجا شروع کنیم. سرآغاز این بحثه. بازرگان با تأثری که از کتاب روح ملت ها داره از خودش میپرسه که مادر خصلت های ایرانی چیه؟ به این معنا کدام خصلت است که میتوان تمام خلق و خوی و رفتار ایرانی ها رو به اون برگردوند؟ چه شناسنامه رفتاری ایرانی ها؟ به هر حال اونجا اول یه لیستی میده که ما ایرانی ها اینجوری هستیم، اینجوری هستیم، اینجوری هستیم، رفتارهای مختلف. حالا تلاش میکنه که بگه که حالا این نوع رفتار در واقع برمیگرده به چه رفتار بزرگتری، به چه سبک بزرگتری، به چه الگوی بزرگتری. نهایتا میرسه به سازگاری. میگه ما روح مردم ایران، روح ایرانی روح سازگاریه. مفصل در مورد سازگاری توضیح میده. خلاصه حرفش اینه، میگه که هیچ تمدنی به اندازه تمدن ایران در تاریخ ماندگار نشده. این ماندگاری به یه قیمتی برآمده. اون قیمت چیه؟ یعنی ما چه بهایی دادیم که تمدن ایرانی حفظ شده؟ میگم بهایی که دادیم این بود که با تمام مهاجمان سازگار شدیم. یعنی مثلا فرض کنید که یونانیان آمدند به ایران حمله کردند، تخت جمشید رو سوزوندن، با اسکندر ما کنار اومدیم، سازگاری پیدا کردیم. اسم بچه همون رو میذاریم اسکندر. آفرین. و بعد اعراب حمله کردن، با اونها هم سازگاری نشان دادیم. مغول آمدن، با اینا هم چیه؟ سازگاری نشان دادیم. و
درگیر نمیشه دقیقاً سازگاری میخواد چیه، تعریفش، ملاکش با اینا کار، چون کتاب خیلی مختصریه. فقط میگه که کات کنیم، فقط میگه که ما کات کنیم یک بعد داشتید در خصوص کتاب سازگاری ما ایرانی های آیه سازگاری ایرانی. سازگاری ایرانی. ببینید ایشون خیلی این سازگاری رو خیلی مفصل توضیح نمیده که اصلا مرادش چیه، اما مثالایی که میزنه نشان میده. یکم وقتی میخواد تبیین کنه، این کتاب از نادر کتابایی است که در این موضوع غیر از توصیف تبیین علمی هم داره، یعنی یه ساینتیفیک اکسپلنیشن درش دیده میشه که چرا ما ایرانی ها سازگار بودیم. آره. و منتها تبیینش در حد پروراندن یه فرضیه است. یعنی اینکه این فرضیه رو به آزمون بذاره و اویدنساشو بگه و اویدنسای مخالف رو بگه و اینا دیده نمیشه. اما خیلی جذابه. ایشون میگه که زندگی ایرانی ها در طول تاریخ قوامش بر کشاورزی بود. درست شد. حتی دامداریشون هم بر اساس کشاورزی بوده. به عبارت دیگر ما اساساً کشاورزی دیمی چندان نداشتیم، مرتم چندان نداشتیم، باید کشاورزی میکردیم، کشاورزی هم با آبی که باید میدادیم. و از دیر زمان این کشور مشکل آب داشته و مشکل آبش از طریق قنات ها حل کرده. یعنی شما اگر برید مثلا داستان قنات در تبریز رو مطالعه کنید، مثلا تو قراملک ما که یه زمان مرکز باغات تبریز بود، حدوداً 6 تا قنات مهم بود، هر کدوم زیر زمین تبریز 11 کیلومتر را می اومدن در یه عمق 40-50 متری. خب بعدشون میگه این بحث قنات ها منشأ مشاجرات هم می شده همیشه. و ایرانی ها تنها یک راه داشته برای زنده موندن، اونم که با هم بسازن، یعنی مشاجرات تبدیل به جنگ و کشت و کشتار نکنن، با هم سازگاری داشته باشن. بنابراین زندگی کشاورزی استوار بر سیستم قنات‌ها سبب شده، علت شده که ایرانی‌ها روحیه چی پیدا کنن؟ سازگاری پیدا کنن. این در اوناس تثبیت شده و به شکل یک روح جمعی در اومده و رفتارهای دیگرشون تابع این شده. این کل این کتاب. من به شخص من خودم این کتاب رو نخوندم. اینجور که حضرت عالی توضیح میدید هنوز برای من این پرسش باقیه. خب اون خصایصی که منجر به سازگاری ایرانی ها شده چی بوده؟ یعنی من سازگاری رو بیشتر یه محصول میبینم تا خصیصه هایی وجود داشته که منجر به این سازگاری شده. ببینید ایشون در واقع تعبیرش روحه. خب حالا آیا این روح رو ما چه معنا بکنیم؟ ولی از این روح ناشی میشه رفتارهای مختلف. این رفتارهای مختلف هم به عنوان شاخص ها نیستن برای سازگاری، به عنوان معلول ها هستن گویی. خب و در واقع وقتی میگیم روح ایرانی به ویژه با تأثیر از اون کتاب روح ملت ها، من همیشه تو ذهنم یه آیه میاد که این آیه فردیه. اگر این آیه رو جمعی معنا کنیم شاید خیلی به مطلب نزدیک بشیم. تو آیه میگه که قل کل یعمل علی شاکلته، بگو که هر کس هر رفتاری میکنه، نوع رفتار و کیفیت رفتار و شیوه رفتار تابع شاکلشه. شاکلش شکله، یعنی اونی که ما رو شکل داده. درست شد. و در این منطق قرآنی هر فردی یه شاکله داره. حالا شما این شاکله رو اگر معنای جمعی بکنید، یعنی بگید ایرانی‌ها یک شاکله دارن، یک شکل بیش و کم مشترک دارن، شخصیت مشترک دارن، یه شخصیت مشترک دارن، این میشه اون روح. بنابراین وقتی ایشون سازگاری میگه به این اشاره داره. من فهمم اینه، چون تأثیرم داره از اون کتاب روح ملت ها، اونجا هم تا حدودی همینه. مثلا وقتی میگه که
فرض کنید که انضباط آلمانی در واقع اشاره میکنه به یک شخصیت مشترک جمعی که این ملت داره و سایر رفتاراش میشه با اون چیه فهمید. اینه منتها کار آقای مهندس بازرگان، نقدایی هم که یافته من اصلا وارد نمیشم و نمیخوام توضیح بدم، میخوام خودم یه نگاهی بهش بکنم و با هم گفتگو کنیم چون خیلی خیلی بحث مهمیه. اولا ببینید وقتی ما یک هویت تاریخی یک ملتی پرماجرا رو بخواهیم با یک مفهوم تعبیر کنیم، به این ملتی که ماد بود، قبل ماد بود، بعد آریایی بود، بعد خلاصه فراز نشیب داشتیم دیگه، مرز آنچنانی داشتیم، قومیت ها داشتیم، بخوایم همه رو با یه مفهوم گرد بیاریم، گویی دنبال یه ماکرو تئوری هستیم. دقیقا. ماکرو تئوری ها ممکنه ما رو تو دام ابطال ناپذیری بیندازه و تقلیل گرایی بدونی. و تقلیل گرایی، یعنی همین است و جز این نیست. اون وقت برای حفظ اینم هر چی که مثال نقضی پیدا بکنیم، درسته؟ مثلا فرض کنه کردا کمتر سازگار بودن، بیشتر سرسخت بودن، درسته؟ یا ترکا، خب یا مثلا ما سرکشی های تاریخی هم داشتیم. خب اینها رو چگونه باید تفسیر بکنیم؟ و از همه مهمتر به نظر من این است که آیا این سازگاری یه نیمرخی رو ترسیم میکنه یا کل این چهره رو به ما نشان میده؟ به علاوه اساسا ما هیچ تحولی نداشتیم، هیچ دگردیسی نداشتیم، یعنی در کل تاریخ ما بودیم و سازگاری ما. وقتی ما یه مقدار تاریخی نگاه میکنیم دو چیز رو کنار سازگاری میتونیم ببینیم. یکی سرکشیه و یکی بازسازیه. یعنی من وقتی این دوتا رو اینا فرضیات خود حضرت عالی. آره. یعنی میخوام بگم که اویدنس های تاریخی اینا رو هم نشان میده. قبل از اینکه اینا رو من بتونم بحث کنم، یه مناقشه در خود واژه سازگاری دارم. سازگاری میتونه یه مفهوم باشه اعم از مدارا و سازشکاری. درست شد؟ میدانیم و حکیم ترمذی هم در قرن سوم در فصل اول کتاب فروغش گفته که این ایشون جفتای در واقع شبیه به هم رو بحث کردم. این بردان دروغینی که شما چاپ کردید اون هم یه بردان دروغین نوشته بود. 157 جفت رو بحث کرده در 157 فصل. اولین فصلش مدارا و سازشکاریه و خلاصه حرفش این است که خیلی وقتا این سازشکاری با مدارا یکی گرفته میشه، در که اینا یکی نیستن. حالا بحث این است که منظور از سازشکاری یا مداراست. فرق اینا با اجازهتون بشینیم با هم یه ذره تحلیل کنیم. اگه تحلیل کنیم شاید راه باز باشه برای فرضیه‌های رقیب. من به نظرم رسه که مدارا میتونه هوشیارانه تدبیر شده و آگاهانه باشه. یعنی من حساده از موضع قدرت باشه. بله؟ و از موضع قدرت باشه. ببینید در هرها سازشکاری و مدارا وقتی است که من موضع ضعف دارم. شما موضع قدرت دارید، حاکم شدید، درسته؟ حالا شما مغول نیستید اما فرض ما این است که شما آمدید و حاکم شدید. من هم میتونم سازشکاری کنم با شما، هم میتونم مدارا کنم. هر دوتا در واقع انتخابی است که یه فردی که تحت سلطه در آمده است. مغول آمده، خب حالا ما در مقابل مغول هم میتونیم وایستیم بجنگیم و کلا سرکشی کنیم، جنگ کنیم، ستیز کنیم، هم میتونیم سازشکاری کنیم، هم میتونیم مدارا کنیم. وقتی ما مدارا و سازشکاری رو مرزش رو تشخیص میدیم میافتیم تو دو راهه.
یعنی یه بنبست پنداری دو راهه، میگیم یا ستیز یا سازشکاری. و من به نظرم رسه که بازرگان ذهنش به این دو راهه گیر کرده. اگر ما بگیم مدارا با سازشکاری فرق میکنه، اون وقت دو راه نیست، سه راهه. درست؟ فرق اینا چیه؟ ببین هر دوتا واکنش فردی است که بر او سلطه یافته‌اند. یکی یه انتخاب آگاهانه با تدبیریه. طبیعتاً یک مغز متفکری، یک رهبری، یک گروهی باید این انتخاب رو رقم بزنه. درسته یا نه؟ ببینید من قرائتم و روایتم از خواجه نصیر طوسی اینه. خواجه نصیر طوسی چه کار میکنه با مغول؟ خیلی فکر کنن سازش میکنه، اما اصلا اینجوری نیست. خواجه نصیر طوسی داره در واقع مدارا میکنه با مغول، با تدبیر، با نقشه. میگه که خب من میتونم که کمک کنم این مغول توی مسیر دیگری بیفتن. درسته؟ کمتر به فرهنگ من صدمه بزنن، کمتر به دانش، بعد از قدرتشون استفاده کنم برای پیشبرد علوم. مثلا مغول خیلی به بحث نجوم و تنجم علاقه داشتن. تنجم خواجه نصیر از همین استفاده میکنه، اون رصدخانه بزرگ مراغه رو میاره و اونجا میشه مرکز گرد آمدن دانشمندان طراز اول جهان. خب من اسمی نمیذارم مدارا. پس مدارا چیه؟ مدارا واکنشی است که از سر تدبیر آگاهانه است، هوشیارانه است، نقشه توش داره، درسته، برنامه توش هست. هدف از این برنامه چیه؟ هدف از این برنامه این است که من تخریب این در واقع اولا میل درونی با اون سلطه ندارم، درست شد، به علاوه تخریبشو میخوام کمتر کنم و ازش فرصتی برای بازسازی ایجاد کنم. به نظر من خواجه نصیر طوسی اگه نبود ایران بعد از مغول امکان بازسازی نداشت. یعنی ایشون رو خیلی پررنگ میبینید شما؟ بله، و ایشون تونست این بازسازی رو انجام بده. درست شد؟ یعنی اون فرهنگ ایرانی رو، فرهنگ حتی اسلامی رو حفظ کنه. مشابهش هم بود یا فقط ایشون بود؟ همراه کرد. ببین چون ایشون تو صدارت بود، بالاخره تو دستگاه مغول رفت. درست شد؟ عرب‌ها از خواجه، غالب عرب‌ها از خواجه نصیر طوسی خیلی نفرت میکنن. چرا؟ چون خلافت عباسی رو به وسیله مغول برداشت. درست شد؟ اما عرب‌ها یه چیز دیگه رو نمیبینن، یا شاید هم میبینن. اون این هستش که خواجه نصیر ایران رو به استقلال عجیبی رسوند. یعنی برداشتن خلفای عباسی کار ساده مغول که کار ساده نبود. 50 سال اینا حاکمیت داشتن و تا میتونستن ایرانی رو برده خود میدونستن، خراج میگرفتن. درست شد؟ و ایرانی ها بالاخره میشه گفت که اول بعد از این حمله اعراب و نهایتا کار به دست بنی امیه و بنی عباس رسیدن، درسته، یه حمله دیگری هم میشه به نام مغول تو قرن هفت قرن. خواجه نصیر حمله دوم رو، سلطه دوم رو فرصت میکنه برای بازسازی ایران و این به نظر من کار شگردی است که ایشون میکنه. و حالا من اینجا بحث خواجه نیستا، من یه بحث دیگه دارم میکنم، بحث مداراست. خب میگم مدارا با سازشکاری فرق میکنه. یک زمان است که من سازشکاری میکنم. سازشکاری یعنی این که نوعی در واقع انا سازشکاری رو من یه سازوکار ناهوشیار میدونم و ناشی از ترسم هست و برای یک ایمنی بخشی و امنیت دادن و پذیرفتن اون قدرت میدونم. برخلاف مدارا که هستی هستش پذیرفتن اون نیست، اما اینجا چیه؟ پذیرفتن اونه. درست شد؟ اینجا ببخشید. خب خواجه نصیر در واقع
آیا نماینده، سوال من از فرضیه شما اینه، آیا مدارا رو شما خصیصه و راهبرد خواجه نصیر میدونید یا این روح ایرانیه که اهل مداراست؟ خیلی سوال مهمیه، خیلی هوشمندانه است. ببینید، من معتقدم که خواجه نصیر هیچ وقت یک فرد نبوده. ما در مدارا در این مفهوم تاریخی اجتماعی ها، نه در مفهوم فردی، چون یک واکنش هوشمندانه مدبرانه است، نیاز به رهبر داریم. خواجه نصیر فقط رهبری داشته. اگر گروهی، جماعتی با او همراه نبودن، عزم ملی نبود، امکان نداشت. مهم اینه. حالا تنها خواجه نصیر نیست. ببینید در قرن هفتم مغول وقتی حمله میکنه در قونیه، همونجور که مولوی بود و زنده بود، چه رخ میده؟ اونها میتونن با مغول مدارا میکنن، سازشکاری نمیکنن، مدارا میکنن. یه جایی درگیرم میشن ولی مدارا میکنن. نه، ولی نهایتا مدارا مدیریت میکنن، قضیه مدیریت میکنن. این از بخش‌های تحقیق نشده است که چقدر محقق ترمذی، همون که نه حکیم ترمذی ها، محقق ترمذی و حکیم ترمذی 2-3 قرن فاصله، 4 قرن فاصله دارن. محقق ترمذی همون است که مولوی رو تربیت کردن. چقدر محقق ترمذی مؤثر بوده در این مدارا، چقدر خود مولوی مؤثر بوده، این از چیزای تحقیق نشده تاریخیه و مهمه و مهمم هست. و شما میدونید که خواجه نصیر طوسی همون سالی که مولوی فوت کرده فوت میکنه، یعنی اینا معاصر بودن، تقریبا 672 فوت میکنه. به هر حال میخوام اینجوری عرض کنم که ایرانی‌ها هم سازشکاری داشتن هم مدارا داشتن. بنابراین این دوتا رو با کلمه سازگاری که مبهمه جمع کردن یه مقدار خودش مشکل داره. آقای دکتر، من میتونم فرضیه شما رو یه پله ببرم جلوتر. اگر برگردیم به همون پرسشی که خب حالا سازگاری، مدارا، سازشکاری، خب من این رو برون شد و محصول یک خصایص مشترکی میبینم و حالا میخوام روی این فرضیه شما یه فرضیه دیگه ای رو بیارم. اونم اینه که با توجه به اینکه ایران هم محل تاخت و تاز بوده، هم مسئله آب رو همیشه داشته و یه جورایی اتفاقا با دکتر انصاری هم که صحبت میکردم، ایشون هم این عرض من رو تایید میکرد که ایران یه جوری چهارراه شرق و غرب بوده. پس در نتیجه یک خصیصه‌ای باید توی این فرهنگ رشد بکنه که منجر به مدارا بشه و بتونه خودشو حفظ کنه و بازسازی بکنه و اونم فرهنگ گفتگوه. احسن. فرهنگ دیالوگی خیلی مهمه. من خواستم اتفاقا به همین اشاره کنم. خیلی به موقع فرمودید. ببینید فرق سازشکاری با مدارا چیه؟ سازشکار شخصیت بازدارنده داره، سکوت تحمیلی میکنه، اهل گفتگو نیست. درسته؟ اما کسی که مدارا میکنه مهمترین خصلتش چیه؟ گفتگویه. این یک. نکته دوم، اونایی که به سازشکاری یا ستیز روی آوردن، اینها معمولاً حد افراط تفریط هیجانی جامعه بودن. دقیقاً. اونهایی که مدارا بودن فرهیختگان جامعه بودن. و آقای دکتر یه چیزی هم اینجا اضافه میشه که یه تصور اشتباهی وجود داره که فکر میکنیم گفتگو همیشه زمانی امکان پذیره که قدرت‌ها برابر باشن. همین یه مثالی است از این که اتفاقا گفتگو جایی معنا داره که قدرت‌ها برابر نیستن. آره، یعنی سلطه اومده، من انتخاب میکنم که جیغ بزنم، داد بزنم، گریه کنم، سازشکاری کنم، خودم رو توی محلکه بیندازم یا گفتگو کنم. خیلی خیلی مهمه. مگر اینکه گفتگو به نتیجه نرسه. جالب است من برای شما یه چیزی بگم. در بحث عاشورا بالاخره یه نابرابری قدرت عجیبی بود دیگه. این در این که تردیدی نیست. شما میبینی که امام حسین تا لحظه آخر گفتگو میکنه. یعنی آخرین لحظات شروع حمله ظهر عاشورا قبلش نشستن با عمر سعد و مذاکره و گفتگو بوده. خیلی مهمه ها.
به گونه‌ای که شمر، این شمر یه زمان جزو سرداران و امرای طرفدار حضرت علی بود در جنگ صفین، اونجا هم جانباز میشه. دقت دارید؟ این همیشه افراطی بوده. بعد وقتی میبینه که گفتگو داره میره جلو، نامه مینویسه به والی که آقا داره کار خراب میشه، ببین من میخوام اینا نمونه بیارم. نمونه های متعدد داریم، غیر از خواجه نصیرم ما خیلی داریم. یه چیزی برای این گفتگوها بگم براتون. نظامیه هایی که ایرانی ها ساختن و با فرهنگ ایرانی در واقع اینها رو هدایت کردن، اینا گفتگویی بودن و این خیلی مهمه. ببینید گفتگو در این سطحی که صحبت میکنیم باید فرهنگ عمومی شده باشه تا بتواند به یه جریانی به نام مدارا برسه، و الا اینکه نادر باشه اتفاقی باشه این که نمیشه. و من اون شواهدم که شمردم که یک، گفتگو برابر نبودیم، اونی که در واقع برش سلطه شده بود اون انتخاب گفتگو میکنه و بعد اونایی که این انتخاب میکنن فریخته بودن و استای گفتگو بودن. و یه نکته باریکی هم عرض کنم، خواجه نصیر مثاله، اما امثال خواجه نصیر خیلی میتونیم داشته باشیم. در قرن هفتمی که ما دوچار مغول شدیم، اساساً گفتگو در بطن گسترهای معرفتی یه جایگاهی داشته. چطور؟ ببینید عرفان ما، بگذریم از افراط تفریط‌های هیجانی که گاهی ملاست رو به این میگه جهله صوفیه، یعنی صوفیای نادون. عرفان ما گفتگو بوده. مولوی آدم گفتگو بوده. درست شد. شمس با اینکه آدم بددهنی بوده، تون مزاج بوده، ولی آدم گفتگو بوده و همه جا رفته گفتگو کرده. گفتگوش هم مولوی رو زنده کرده. و تو سایر زمینه‌های معرفتی خواجه نصیر آدمی است که با فرهنگ یونانی گفتگو کرده. ببین خواجه نصیر طوسی کارنامه‌اش خیلی دیدنیه. شاید مثلا فرصت زیاد نباشه ولی من حیفم میاد کارنامه خواجه رو یه نگاه بکنه. خواجه یه رقیب داشت از نظر اعتقادی کلامی، علم کلام، به نام فخر رازی. درست شد. فخر رازی 606 فوت میکنه. عمرش دو بخش داره، یه بخش تو دربار میگذره، یه بخش هم نسبت به دربار دیگه رانده میشه، بی تفاوت میشه و اینا. ولی نماینده تفکر اشعری بازسازی، خودش تفکر اشعری و جبرگرایی اشعری رو بازسازی میکنه. فخر رازی مفسر بوده، خطیب بوده، آدم عجوبه‌ای بوده. ایشون خب منتقب ابن سیناست، شرح‌های انتقادی هم بر ابن سینا نوشته. خواجه نصیر هم آمده بر انتقادای فخر رازی جواب داده. به همین اندازه باعث شده که خیلی از حوزویان ما فکر کنن که خواجه کارش دفاع و نقدهای فخر رازیه. در کسی اینجور نیست. من یه مدخلی نوشتم در دارت معارف بزرگ اسلامی در مورد تجرید الاعتقاد. اونجا ذکر کردم خیلی از باورهای کلامی خواجه طوسی عینوها از فخر رازیه. به عنوان مثال نظریه عقول که فیلسوفا داشتن، موضعی که فخر رازی میگیره عین موضع فخر رازیه خواجه طوسی میگیره. یعنی خواجه طوسی آدم گفتگو بوده با میراث یونانی. خواجه طوسی در عین حال که کتاب تصحیح الاخلاق ابوعلی مسکویه که تلفظهای غلط زیاد داره، این رو به فارسی در میاره و به صورت تحلیلی و بازنویسی شده چاپ میکنه به نام اخلاق ناصری. معرکه از این کتاب. من نمیگم همه آراش خوبه ها، خب، اما خواجه طوسی در اینجا با ابوعلی مسکویه به گفتگو مینشه. ابوعلی مسکویه زمان ابن سینا بوده. شهرت ابن سینا باعث میشه که ایشون شناخته نشه.
هم پزشک بوده، هم فیلسوف بوده، هم مورخ بوده. کتاب تاریخی بزرگی هم داره. در این حال که خواجه طوسی میاد با ابوعلی مسکویه به گفتگو میشینه، در این حال 2 اثر ابن مقفع رو به فارسی ترجمه میکنه، چون اینا از ایرانی عربی ترجمه شده بودن. خواجه طوسی به فارسی ترجمه میکنه. اینا روی انتخاب بودن، خیلی مهمه. یعنی خواجه طوسی به نظر من اصلا خودش تربیت شده یک تربیت گفتگویی بوده و ترویجش هم میخواسته بده. و ترویجش میخواست. من یه کتابچه کوچکی دارم به نام از مدخانه تا مدپژوهی. اونجا بحث کردم که اصلا کتاب‌هایی که تاریخی میشن، کلاسیک میشن، ماندگار میشن، حاصل گفتگوی نویسنده با قبلیاشه. گفتگوها، نه نقل قول. ببین این که شما میایید در کتاباتون یه مفهوم رو میارید، مفهوم سازی ها رو مرور میکنید، گفتگو میکنید، حاصل این گفتگو میره جلو. درسته یا نه؟ نمی جنگید. اساساً امثال خواجه نصیر اینجوری بودن. درست شد. و کسانی که خواجه نصیر تربیت کرد یا در این حوزه خواجه نصیر بودن یا غیر اون. یعنی میخوام بگم درست در قرن 7 که انتظار میرفت مغول دیگه ایران رو برداره. من میگم اگر ایرانی ها سازشکار بودن حتما تمدنشون از بین میرفت، نمیماند. اونی که تمدن ما رو نگه داشته قدرت گفتگویی ما بوده و خصلت گفتگویی ما بوده. در واقع گفتگو سطوحی داره، یه سطحش خصلته، یه سطحش مهارتی است که ما داریم، یه خصلتش دانایی. اینه دانایی به معنای ویزدام ها، نه حالا دانش. خب بنابراین این فرمایش شما کاملا درسته و من میخواستم اینو حتما بگم که مهمترین خصلت ایرانیای فرهیخته گفتگویه. یکی از انتقادهایی که من بر ادبیات جامعه شناسی اخلاق ایران دارم اینه که اینا میگن ایران، نمیان بگن که بابا توی این ایران طبقه بندی گروه ها داریم. مثلا آقا ما افراد هیجانی داریم، افرادی که در 2 سمت افراط تفریط هیجانی قرار دارند. درسته؟ و افراد اعتدالگرا داریم. ما اصلا اینها رو نمیگیم. ولی من یه مثال میزنم از دینداری. ما در کشورمون چند جور دینداری داریم؟ حداقل 3 جور دینداری داریم. دینداری رو میگم ها. اونایی که دیندار نیستن رو نمیگم. ما یه دینداری حداکثرگرا داریم، با شدت، با حدت، با اولویت، کوتاه نیامدن از هیچی. قصهش هم میشه، نهایتش میشه وضع حجاب. یعنی ما تو حجاب چجور دینداری داشتیم؟ شدت، حدت، خشونت، گاهی اولویت. مثل این که این چادر واجبتر از هر چیز دینیه. مثال میگم آخرش هم چی میشه؟ همین وضعیت. درسته؟ در چیزهای دیگه هم همینطورا. خب یعنی تو امر معروف نهی از منکر یه بحث دینیه. اینو ما یه تیپ داریم که اینا حداکثرگران. یعنی چه؟ باز البته خود اینی که من دارم اینجا بحث میکنم اصلش نظریه آقای کیگنه در کتاب در واقع مورال لیمیتس، مرزهای اخلاقی. کتاب خیلی مهمیه، معروف هست به مسئله کیگن. کیگن گفت ما تو اخلاق حداکثرگرا باید باشیم، باید بود، هنجاری بود، یا اعتدالگرا باشیم یا حداقلگرا. حالا من اینا تو دینداری دارم طرح میکنم. ما این دینداری حداکثرگرا داریم. درست شد؟ که گاهی از خود امامام جلو میزنن. خیلی ساده. گاهی ما دینداری حداقلگرا داریم، میگیم ما یک خط قرمزایی هست، اون خط قرمز من تابعم اما دیندارم چون اگر از اون خط قرمز پایین بیام دیگه دیندار نیستم. یه دم اعتدالگران، یعنی بین اون و این. عین این تو بحث‌های خلقیات اجتماعی ما هست. یعنی ما یه گروه‌های افراطی داریم، افراطگرا داریم، یه گروه‌های تفریطی داریم، یه گروه اعتدال داریم. ما وقتی از خلقیات ایرانی ها حرف میزنیم باید ببینیم که از کی داریم حرف میزنیم. پس آقای دکتر طبق این فرمایش شما ما میتونم این رو بگم که
3 تا خصیصه هست که 2 تاش اون افراط و تفریطه میشه، اون سرکشی و سازشکاریه، و یه خصیصه دیگه هم هست به نام مدارا که محصول ظرفیت گفتگو و دیالوگ توی فرهنگ ما، و معمولا اون فرهیختگان بودن و پختگان جامعه بودن که بیشتر این دیالوگ رو میبردن جلو. بله. این به نظرتون فرضیه معقولیه؟ خوب و منطقی. و نکته جالب اینجاست که سال 2001 از تو دل این فرهنگ به سازمان ملل پیشنهاد سال گفتگوی تمدن ها مطرح میشه. یعنی به نوعی فکر کنم شما هم با این عرض من همدل باشید که شاید یکی از جوامعی که به هر حال ناگزیر بوده که ظرفیت خودشو در گفتگو ببره بالا ایرانی ها بودن. ببینید این خیلی بحث مهمیه. یه نکته هم داره. ما قرائت مختلف از گلوبالیزیشن و جهانی شدن داریم. یه قرائت این است که این گلوبالیزیشن نیست، در واقع جنگ تمدن است که بر طبل این جنگ هم میزنن دیگه. تردیدی هم نیست که بخشی از این واقعا واقعیت داره و ما درست در جنگ تمدن ها گفتگوی تمدن ها رو مطرح کردیم، نه اثر ندیدن جنگ تمدن ها. خیلی فکر میکنن که ما آدم های ساده‌لوح خوشباوری بودیم، گفتیم ما همه گل و بلبل و سنبل بیاید با هم رفیق باشیم و گفتگوی تمدن ها هم به معنای سازشکاری میگرفتن. نه، حالا من یه جمله هست در ما یک کتاب قدس داریم، سالانه چاپ میکنیم، سررسیده، ولی مجموعی از آموزهای دینی هم توش هست. در 10 شهریور یه جمله از امام خمینی آوردیم. ایشون میگه که غایت ادیان و انبیا همزیستی مسالمت آمیز جهانی است. حالا شما گوینده رو نگاه کنید، با شاه جنگیده، درسته؟ با آمریکا و اسرائیل هم جنگ بوده، شیطان بزرگم گفتم، درسته؟ یعنی در عین این وضعیت میاد یه طرحی، یه بحثی رو طرح میکنه. غایت یعنی هدف. عجیبه ها. ببین وقتی ما به لحاظ بحث‌های اعتقادی میایم میگیم هدف نبوت چیه، حرف گنده گنده میزنیم، مثلا هدایت بشر، سعادت بشر. ایشون میگن آقا همزیستی مسالمت آمیز در سطح جهان. عجیب نیست برای شما؟ این ناشی از چیزه، ناشی از اون رگه های این فرهنگی که در این فرهنگ. ببین ما فرهنگ گفتگومون خیلی وامدار عرفانه، اینو باید خیلی و وامدار فیلسوفانه. آقای دکتر اینو بیشتر توضیح میدید چطور؟ ببین یعنی عرفا و فلاسفه پرچمدارای شکلگیری این فرهنگ بودن تو جامعه ما. برای اینکه هم عرفا هم فلاسفه در فرهنگ ما پرچمدار خردگرایی بود. یعنی اینها یه دانایی به معنای خردمندی داشتن و اینها قوام یک جامعه رو در نوعی همزیستی میدیدن، خیلی ساده، و راه این همزیستی رو در چی میدونستن؟ در گفتگو میدونستن. البته گرفتاری های عجیبی هم داریم، مثلا همین خواجه نزدیک من این همه تعریف میکنم، در همین اخلاق ناصری در بحث تدبیر منزل ضد زنترین حرفا هم داره. خب این هم هست، نمیخوایم اینجا یکی رو بگیم معصومه، یکی رو بگیم پاکه، ولی قصه این هستش که خود مولوی هم دیگه میگه با زن مشوره کن، هرچی گفت خلافش کن. خب مال فرهنگشونه دیگه، مال فرهنگشون بوده. اما من اون فرهنگ غالب عرفانی و فلسفی رو فرهنگ تسامح دیدم، نه سازشکاری ها. بله، مدارا. ببینید شرط گفتگو مداراست. یک، مدارا و گفتگو به نظر من یه چرخه میشن، دو روی سکه. نه، یه چرخه هستن میشن. به این معنا مدارا آبیاری میکنه گفتگو رو، گفتگو تقویت میکنه مدارا رو. شرط گفتگو داشتن حداقل تسامحه. ولی من اگه شما رو تحمل نکنم، شما منو تحمل نکنید، چطور میتونیم که؟ خب دقت کنید، ما یه جاهایی
حالا خیلی نمیخوام دیگه وارد جزئیات بشم، یه بخش‌هایی و گروه‌های فوری تکفیر میکنن، درسته، به ادنا مطلبی میگن این دیگه از دین خارج شده، این کافره، این چیه این چیه. اینا تو جامعه ما بوده، نباید بگیم نبوده. همون دو سر طیفه دیگه، سرکشی و سازشکاری. فیلسوفان و عرفا تسامح رو داشتن، خرد جمعی رو داشتن. دلیلش همینه، اینها تربیت شده اند. ببینید تربیت شدن، تربیتشون روی چی بوده؟ تربیتشون روی گفتگویی بوده که با میراث پیشین داشتن. حالا این میراث پیشین هر کی باشه، ببینید یعنی براش مهم نیست سقراط باشه، ارسطو باشه، پیامبر اسلام باشه، نمیدونم تعالیم بودا باشه. شما تو عرفانی که از ماوراءالنهر میاد یه فرهنگ چند صدایی میبینید که بودا درش هست، کنفوسیوس درش هست، پیامبر هست، حدیث هست. یعنی اینجوری نیست که ما مثلا زود بگیم که این نمیشه اون نمیشه. این است که به 2-3 دلیل ثقل اصلی فرهنگ گفتگو با فیلسوفان و عرفا بوده. یکی اینا تربیت شده اساسا گفتگو بودن، گفتگو با میراث پیشینی ها. دوم است که اینا تسامح بیشتر داشتن. سوم است که اینا خردگرا بودن. خردگرایی میدونی یعنی چی؟ میخوام تاکید کنم، خردگرایی به این معنا که اینها مدیریت بر هیجان داشتن، خودشون تصریح کردن. محمد بن زکر رازی میگه که آدم سالم تعریفش اینه، سلامت میخواد تعریف کنه، حاکمیت خرد بر هوا. هوا یعنی همین هیجانات و احساسات. نمیگه اینا رو نابود کنه ها، میگه حاکمیت خرد. ببینید اینم یه دلیل اینجوری بوده. دلیل دیگهش این هستش که گفتگو مبنا میخواد، محتوا میخواد. میتونیم گفتگو کنی. به عنوان مثال با شما روانشناس کی میتونه گفتگو بکنه تو مسائل روانشناسی؟ کسی که دانش روانشناسی داره، مگه نه؟ یا آدمی که اصلا دانش روانشناسی نداره میتونه بشینه گفتگو کنه؟ گفتگو چه فرهنگی باشه، چه هر زمینه باشه، یه پختگی میخواد، این یه مبنا میخواد، یه محتوا میخواد. فلسفه و عرفان این محتوا رو میدادن. ببینید اخلاق این محتوا رو نمیده، اخلاق فقط جهت‌ها رو میده. برای گفتگو میتونه جهت بده، بگه آقا مثلا گفتگوتون محترمانه باشه، مثلا میگم با صحبت باشه. فقه چی؟ فقه اینجا چه کار میکنه؟ حلال و حرام و اینا رو میگه دیگه. محتوا و مبنای گفتگو رو کدوم دانش عرفان و فلسفه در ما داده؟ عرفان فرهنگ ما. این خیلی مهم. آقای دکتر من آخرین سوالمو بپرسم، شما رو زیاد خسته نکنم. با این عقبه فرهنگی و با این ظرفیت گفتگو و مدارا که تو جامعه ما شکل گرفته، جامعه ما الان خیلی وضعش زاغارته تو زمینه گفتگو در دهه‌های اخیر و چیزی که میبینیم تو روح ایرانی وجود داشته الان اینجور تضعیف شده. چرا؟ یه جواب صریح من این است که بر پیکر جامعه ما زخم اخلاق است. این زخم جاهایی داره عفونی میشه. ببینید بعد اخلاقی ها مجالی برای گفتگو نمیکنه. یعنی چه؟ یعنی من وقتی با میانبرهایی مثل آدم فروشی، با میانبرهایی مثل خیانت، مثل راند، مثل اختلاس میتونم به سری اهدافم برسم، چه نیازی به گفتگو دارم؟ خیلی ساده. و در جامعه ما هزینه بد اخلاقی کم شده، هزینه اخلاقی بودن بیشتر شده. این میدونی معناش چیه؟ معناش این است که هزینه گفتگو بیشتر شده. این دلیل اوله. دلیل دوم، و ببخشید این دلیل اول به یه زبون دیگه بخوایم بگیم یعنی جامعه ما از نظم تهی شده و همین گفتگو رو ضعیف کرده. چون چیزایی که شما میگید وقتی بحث اخلاق رو مطرح میکنید در اون معنی عام کلمه میشه نظم دیگه. نه ببین، اگه نظم بگید یه ذره ممکنه اخلاق رو به قانون و حقوق و اینها بخواید تقلیل بدید.
خب من اخلاق رو چیزی بیش از نظم میبینم. بیش از نظم میبینم. ببینید بحث، حالا من نمیدونم شما تو روانشناسی چقدر روی بحث خیانت وامیستید. من معتقدم که خیانت در همه بدی هاست. خیانت رو ما در مقابل دو چیز به کار میبریم، یکی امانت داری، یکی وفاداریه. درسته یا نه؟ ببینید در جامعه اگر خیانت باشه، حالا خیانت تو اموال عمومی باشه، خیانت به هویت ملی باشه، خیانت به ناموس جامعه باشه، هر چی میخواد باشه، خیانت با خودش همه بدی ها رو میاره. درسته؟ اون وقت هزینه زیست اخلاقی بالا میره، هزینه لاابالیگری پایین میاد. حالا من از شما سوال میپرسم، در جامعه لاابالیگری گفتگو بیشتر میشه یا در جامعه اخلاقی؟ فقط نظم نیست، نظم و پله اول میدونم برای گفتگو. خب اما ببینید در شرایطی که بحث میکردیم حمله مغول، اینها خیلی هم که نظم نبود، همه چی فرو ریخته بود دیگه. گرفتیم نکته رو. ولی خواجه نصیر و امثال خواجه نصیر اومدن دیدن که مغول در یک سری ارزش‌های اخلاقی خط قرمزشونه، مهمه براشون، پا گذاشتن محکم روی اون صخره، همونو گرفتن مایه گفتگو کردن. البته اینو خیلی به تحلیل نیاز داره ها. پس یک عامل کمرنگ شدن گفتگو در جامعه ما اینه. عامل دوم این هستش که خب ما جامعه‌مون بیشتر هیجانی هست، خرد ورزی، یعنی میزان هیجانی بودن غلبه داره بر میزان خرد ورزی. درست شد؟ من مثال میزنم دیگه، ما هر سال بالاخره محرم و صفر داریم، هر سال هم سینه زنی را میاندازیم، نوحه سرای، این همه هیجانیه دیگه. هیچ وقت نرفتیم ببینیم که امام حسین منطقش در روبرو شدن با یزید چی بوده. جمله از امام حسین داریم، خطبه از ایشون داریم، اصلا اطلاعاتی داریم. درسته؟ میخوام بگم چرا ما اساسا امام حسین رو تحریف کرده ایم. یعنی اون جنبه بسیار هیجانی قصه رو بزرگ کردیم، سرطانی رشد دادیم، تا جنبه دیگر رو کمرنگش کردیم. اینو من شاهد میارم، نمیخوام بگم همه تقصیر نه. هیجانم فرق نمیکنه، هیجان دینی داریم و هیجان غیر دینی داریم. ببین شما خب تو مثلا فرض کنید که رفتارهای نسل زد نگاه میکنید، رفتارهای نوجوانان و جوانان در پارتی هاشون، در اجتماعاتشون، در همین شبکه‌های مجازی، چقدر هیجانش، چقدر خردگرایانه است، فرقی نمیکنه. پس یه عامل اینه. یه عامل سوم واقعا نظام آموزش پرورش و نظام آموزشی ماست. ببینید بالاخره ما باید برای گفتگو تربیت بشیم دیگه. شما به عنوان یه استاد حقیقتا خیلی مطرح و درخشان بهترین دانشگاه ایران که منم بالاخره تو اون دانشگاه بودم، نرخ گفتگو بین اساتید چقدره؟ این استاد میتونه اصلا گفتگو رو در دانش آموز تربیت کنه؟ ذات نایافته ز هستی بخش کی تواند چه شود هستی بخش. من میگم در کتاب درسی ما، در برنامه آموزشی ما، چقدر مدارا رو، چقدر گفتگو رو، چقدر مهارت‌های گفتگو رو اهمیت دادیم. اونجا هم که اهمیت دادیم شعار دادیم. به من میگفتم که در این وضعیت سیاسی حالا بالاخره دولت میبینه که ما چند قطبیگری داریم، گسیختگی اجتماعی داریم و میفهمه که راهش گفتگوست. مثلا فضایی باز میشه برای گفتگو دیگه. اما در وقتی که خیلی جدی وارد میشه میبینه خیلی هاشون شعار میدن. درسته؟ چرا شعار میدیم؟ اون عامل سوم اینه دیگه. یعنی من 3 عامل عرض کردم. عامل سوم این هستش که ما اصلا نه در مدرسه،
نه در ابتدا، آموزش نه در ندیدیم دبیرستان، دیگه. نه در دانشگاه آموزش ندیدیم و برعکسش آموزش دیدیم. یعنی اساسا روحیه گفتگو در ما تربیت نمیشه. اما جالب این است که تجربه جمعی تاریخی ما این است که ما گفتگو رو راه رهایی کرده ایم و ظاهراً هم راه رهایی ما گفتگوست که هم اون عزت ایرانی بودنمون حفظ بشه و هم بتوانیم که بقامون و همه رو داشته باشیم. و یه نگاه دیگه هم به گفتگو باید بکنیم، اون اینه ببینید در مقابل گفتگو شما چی دارید؟ تلاش های هیجانی برای به دست آوردن هایی که غالبا یا به حسد برمیگرده یا به حرص. من از این شاهان خیر و شر خیلی خوشم آمده، چند بار خواندم. لطف داری. اما گفتگو اینجوری نیست. گفتگو با این سازوکارهای بیمارگونه ارتباطی نداره. درست شد؟ به همین دلیل سخته. درست شد؟ و میخوام جسارتا یه جمله‌ای بگم. سلامت اجتماعی میخواد تا گفتگو کنیم. جامعه که آلوده به حرص و حسد باشه، آلوده به رانت باشه، آلوده به مسائل اخلاق باشه، سلامت لازم برای گفتگو داره؟ بله. به عبارتی معضلات اقتصادی اجتماعی سیاسی در دهه‌های اخیر اون خصیصه اصلی روح ایرانی رو تضعیف کرده. آره، ولی در این معضلات میخوام بگم که ما معضلات سیاسی اقتصادی اینا در تاریخ کم نداشتیم. اونجایی که تونستیم برای معضلات فائق بیاییم تعالی و سرآمدی اخلاقی ما بوده. یعنی چه؟ یعنی بسره دو راهی بودیم که باید انتخاب میکردیم، یا با شیوه های مثل حسد و حرص میرفتیم، خیلی ساده دشمنی رو دامن میزدیم، یا نه مینشستیم مدارا میکردیم، از طریق مدارا همه معضلات حل میکردیم. به همین دلیل من واقعیت معتقدم سهم زخم اخلاق بیشتر از این حرف هست، بیشتر از این معضلات اقتصادی و کمتر دیده میشه. ببین هنوز که هنوز کسی به یاد اخلاق نیست. خب چرا زخم خورده اخلاق؟ این درسته که اخلاق یک عامل زخم خوردنش معضلات اخلاق، معضلات اقتصادی سیاسیه، اما یادمون باشه که به هر حال مواجهه ما با معضلات، اگر ما تربیت اخلاقی فرض بکن می داشتیم، با این معضلات جور دیگری عمل می کردیم. ببینید من چیزی براتون میگم یه ذره فتنه انگیزه. ما خیلی چیزا رو با هم همسرنوشت کردیم، خیلی چیزا رو. وقتی همسرنوشت کردیم همه با هم افت میکنن. ما برای سیاست از اخلاق مایه گذاشتیم، برای اقتصاد، برای تصمیمات اقتصادی مدیران که معلوم نیست از کجا اومده، از دین مایه گذاشتیم، از اخلاق مایه گذاشتیم، یعنی همه رو همسرنوشت کردیم، یعنی قاطی کردیم. وقتی افت میکنه همه با هم میافتن. یعنی ما همه اینا رو با تنابی به هم دوختیم. خب یه بخش که میفته بقیه هم چیه؟ میاره پایین. خب دکتر جان الان حالا ضبط هم داره میکنه، سیاست ما دیانت ماست دیگه. بله دیگه. منیفست جمهوری اسلامی همین بوده. بله، منتها ببینید این دو تا قرائت داره. کدوم قرائت حاکم شده؟ این مهمه. یه زمان است که شما میگه که سیاست ما عین اون دیانت به معنای گونه ای از دیانتی است که اصیل اخلاقیه، یا نه دینداری های بیرونیه، دینداری های ناسالمه. این خیلی فرق میکنه. این جمله از دو نفر دیگه، یکی آقای مدرسی که گفت، یکی هم امامه. خیلی ساده. ما اون زمان متوجه بودیم که این همسرنوشت کردن نزد اینها یه معنا داره،
اگه بخواد از اون نوک قله بیاد پایین تر ممکن معانی دیگری داشته باشه. یعنی دیانت ما عین سیاست ماست بشه دیانت ما عین سیاست بازی ما در اون پایین دستا. بله. حالا مشکل من اینه. یعنی 2 رکعت نماز میخونم به نیت نزدیکی به مدیر عامل، قربت المدیر عامل. بله ببینید ما حتی یه ذره بالاتر بگم، یه اصطلاح اخیراً به کار میره به نام ethics washing، شستشوی اخلاق، و یعنی اخلاق شویی. مثل پولشویی داریم. ببین ما به خوبی یاد گرفتیم اخلاق شویی کنیم، یعنی اخلاقهای گندمونو با یک سری از رفتارهای ریاکارانه برای خودمونم موجه نشان میدیم. خیلی ساده. بنابراین من معتقدم که اون دیانت عین سیاست و سیاست عین دیانت است. واقعا 2 روایت 2 قرائته. چون امام رو میشناختیم، عارف بود، اهل تسامح بود، به این معنا که گفتم دنبال زندگی همزیستی مساعدت آمیز در سطح جهانی بود، درست، اما از اون طرف هم بحثای خودشو داشت. اما وقتی ما پایین تر میاییم، پایین تر یعنی اینجوری ها. ببین آقا، مدیر مدرسه‌ای به معلمش میگه یه زمانی که آقا اگه تابع من نباشی مخالف منی. مخالف من مخالف با رئیس اداره منطقه است، مخالف با رئیس اداره منطقه مخالف مدیر کله، مخالف مدیر کل مخالف وزیره، مخالف وزیر مخالف ولی فقیه، مخالف ولی فقیه مخالف خداست. ببین آقا این منطق در واقع اون عینیت رو به شکل مبتذلی رواج میده. ما چوب اینو خورد. همین داستان همسرنوشتی که شما میگید مصداقش همین. آقای دکتر خیلی ممنون. خیلی لطف کردید. خیلی گفتگو خوبی بود. خیلی گفتگو غنی بود. دستون درد نکنه. دست شما هم درد نکنه. ممنون. زحمت کشیدید.